سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. درس اولی که امروز میخوایم با هم بزنیم درس سرو خجل هست، درس شماره 10 از کتاب گلنار استاد پشنگ کامکار. درسمون 6-8، 6 تا دونه چنگ داریم توی هر میزان مثل قبل. از میزان اول شروع میکنیم. دو سل دو سی لا. میزان بعد سی لا سل سی دو. مضراب گذاری که اینجا برای این دو میزان گذاشته، من خودم ترجیح میدم که دست چپمو پایین نگه دارم و سل و لاها رو با دست چپ بزنم، بقیه رو با دست راست بزنم. توی این درس هم یه جاهایی مثل درس‌های قبل که داشتیم که سل تک‌های زردمون شعر نمیگرفت، اگه خواستیم شعرشو باش بخونیم دقت کنیم که یه سری از این نوت‌هایی که داریم نوت تزئینی هستن و واخونن و شعر نمیگیرن. مثلا همین دوتا میزان سرو خجل به پیش تو، سرو خجل به پیش تو. این دستای چپم که گفتم پایین سل و لا رو میزنه، اینا شعر نمیگیرن. یه بار دیگه دو میزان رو تکرار میکنم و ادامه میدم. میشه 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. ادامه ر دو سی 1 2 3 4 5 6. بعدی یه نوت پایین‌تر. ادامه لا می فا سل لا سی با می کرون. لامون هم نقطه داره، دوتا وای میستیم، می رو میندازیم سر بعدی. دوباره برمیگرده اول درس، بعدش میره میزان دوم. 1 2 3 4 5 6. میزان بعدیمون توش یه نکته جدید داره. تریوله هست که تا حالا نزده بودیم. همینطور که میبینین تقسیمات ستایی کرده چنگامونو و زیرش یه دونه سه گذاشته. اینو ما بهش میگیم تریوله. تریوله نواختن 3 تا نوت هست در زمان 2 تا نوت. الان همینطور که میبینید دستای ستایی چنگ داریم که باید 3 تا دونه چنگ رو در زمان 2 تا دونه چنگ بزنیم. برای اینکه اینو حساب بکنیم اول من اینو بدون ساز توضیح میدم براتون. فرض کنیم که 2 تا دونه چنگ میخوایم بزنیم. میشه 1 2 1 2. من الان هم یکو که دارم میزنم یه دونه دستم که میخوره به زمین یه 1 میگم، دستم که بالا میاد یه دونه 2 میشه 1 2 1 2. حالا اگه بخوام 3 تا توی همین زمان 2 تا بگم، باید وقتی دستم این وسطم هست یه دونه بگم. میشه 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 1 2 3. تو همین زمانی که دستم داره میره و میاد، همون مقدار مشخصی که دارم به جای 2 تا دونه 3 تا دونه میگم. الان توی این درس هم باید توی این میزان هم باید همین کارو بکنیم. اول تقسیمات دوتاییشو میزنیم انگار که 2 تا دونه چنگ داریم. میشه لا لا سی سی دو دو. میشه 1 2 3. انگار که اگه بخوایم 6 تا دونه چنگ بشمریم هر کدوم یه دونه است که 1 2 3 4 5 6. حالا به جای این 1 2 ها بعد 3 تا دونه بزنیم توی هر کدوم. میشه 1 2 1 2 دوباره با هم دیگه بشمریم و حسابش کنیم. گفتیم 1 2 1 2 1 2. 6 تا دونه چنگه. حالا میشه 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 3. حالا 1 2 3 هامون هم یه دونه راسته، 2 تا چپ. میشه 1 2 1 2 1. بدون ساز هم میتونیم تمرین کنیم روی میز. 1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 3. حالا تمرینش روی ساز همون دوباره دوتاییشو میزنم. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 1 2 3 1 2 3. خب حالا با همون ریتمی که داشتیم میزدیم اول درس رو اینجوری شروع کردیم. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. با همین ریتم اگه بخوایم بزنیم دوتاییامون میشه 1 2 3 4 5 6. حالا این دوتایی رو میکنیم ستایی تریولش میکنیم. این میزانی که روی هر کدوم از این نوتام وای میسم لا سی دو همونه. یه بار دارم 2 تا میزنم، یه بار دارم 3 تا میزنم. ادامهش رو میزنم. دوباره در ادامه درس بازم این تمرین رو داریم. دو ره دو سی سی لا. بعدی یه دونه لای تک 1 2 3 4 5 6. ادامه دوباره این همونه از سل
دوتاییشو میزنم 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. حالا به جای اینا ستاییش 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 دوتایی ستایی ادامهش سی دو سی لا لا سول و روی دو وای میسه. دوباره مثل همون سول لا سی. خب این دفعه میاد روی سول وای میسه مثل همون بود. ادامه می ره سکوت می فا. 1 2 3 4 5 6. بعدی می ره دو سکوت سی. 1 2 3 4 5 6. بعدی سی. مثل همون ریتمش مثل همونه. 1 2 3 4 5 6. دوباره مثل قبلی اومده یه نوت پایین تر. 1 2 3 4 5 6. دوباره یه نوت پایین تر. 1 2 3 4 5 6. این دفعه میاد رو سومین نوتمون وای میسه. 1 2 3 4 5 6. دوباره مثل همون این دفعه از ره. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. خب حالا یه بار کل درس رو با هم دیگه میزنم. توی درس قبلی سرو خجل یه تمرین جدیدی رو کردیم، تریوله، که یه راست زدیم و 2 تا چپ. این مضراب خیلی مرسومی هستش توی سنتور، اصطلاحاً بهش میگن پاملخی، یه راست 2 تا چپ، که هی سریعتر میشه توی تمرینایی که ما داشتیم. چیزی که ما زدیم این بود. این توی 4 مضرابا یا قطعه های مختلف خیلی زیاد میاد و هی سریعتر و سریعتر میشه. مثلا و خیلی استفاده میشه توی سنتور. به خاطر همین خوبه که از الان دقت کنیم و این مضراب رو تمرین کنیم. یه تمرین خوبی که داریم برای این 2 تا چپای پشت سر هم 4 مضراب دشتی هست، اثر استاد پایور از کتاب دستور سنتور. من چون دیدم این مربوطه به همون تمرین، گفتم که در ادامه این دفعه این درس رو با هم دیگه تمرین کنیم. 4 مضرابمون 6 8 هست و دوباره 6 تا چنگ داریم توی هر میزان. از میزان اول شروع کنیم، با هم بخونیم ره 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 سل ره. فقط روی ره آخر وای میسیم. حتما مضراباش رو همون جوری که خودش نوشته 2 تا چپا رو عین خودش بزنیم. دوباره تکرار. بعدی میشه ره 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 سل ره ره. این دفعه 2 تا ره داره. بعدی سی ره ره سل ره. دوباره بعدی ره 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 سل ره ره. این دفعه به جای سی و سل میشه فا سل زرد. این پایه 4 مضرابمون هست تا اینجا که زدیم. توی 4 مضراب معمولا ما یه پایه داریم که هی بین جمله های مختلف تکرار میشه. الان یه جمله ملودی که دیگه میزنیم، بعد دوباره این پایه تکرار میشه، دوباره یه جمله دیگه میزنیم، دوباره پایه‌مون تکرار میشه. حالا ادامهش میزنیم. میزان دوم، خط دوم، فا می می ره می. یه نوت پایین‌تر، می ره ره دو ره، می خرک هشتم میشه. بعدی ره کرون دو سی دو، یکی پایین‌تر. بعدی میره بالا سی دوره. و دوباره همون پایه ره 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 سل ره دوبار. این دفعه میشه سل سی با سل. این دفعه همونو میزنیم، میشه سل فا سل. جمله بعدی
یه نوت این قبلیه، یه نوت رفته بالا. قبلی زدیم فا می می ره می، این دفعه یکی میره بالاتر میزنیم سل فا فا می کرون فا. و روی فا که ثبت کردیم یه چیزی شبیه پایه دوباره رو فا میزنیم فا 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 دو فا. یکی پایین تر فا می می ره می، می بمول. دوباره روی می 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 سی می. بعد یه نوت پایین تر می ره ره دو ره. چون رمون کرونه این دفعه دیگه رو ره که میخواد بزنه ره کرون رو نمیزنه با ره سفیدمون با هم، به جای ره میزنه سول و سی. یه نوت پایین تر ره دو دو سی دو ره کرون. دوباره میره بالا سی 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 دو ره. دوباره پایه دوبار. این دفعه با سی، این دفعه با فا. جمله بعدی دو ره می فا سول. لا سول فا می کرون فا. یکی پایین تر سول فا می بمول ره می. یکی پایین تر فا رو این دفعه 9 نوشته چون راحت تره این ور بزنیم. یکی پایین تر از ره کرون که میخواد بیاد پایین که کلن هم هر 6 تا رو میاد پایین. بعد دونه دونه میره بالا سول لا سی دو. دست راست روی زرد، دست چپ روی سفید. وصل میشه به پایه دوباره. خب ادامه جمله بعدی. این دفعه دست راستمون داره یه حرکت بالا رونده یا متفاوت میکنه، دست چپمون داره دونه دونه میاد پایین. حالا دونه میزان به میزان با هم دیگه نگاه میکنیم. میزان اول میگه که دست چپم رو سوله، دست راستم روی سول زرد. سول سول سول. دست چپ یکی میاد پایین، دست راست میره از دو. دو فا فا. بعدی دوباره دست چپم یه نوت میاد پایین تر میره رو می، دست راستم هم یه نوت میاد پایین سی می می. دوباره یکی پایین تر، این میاد رو لا، این میاد رو ره. خب حالا این دو میزان اگه بخوایم با هم دیگه نگاه کنیم ببینیم چه اتفاقی داره توش میفته. دست چپ هم داره دونه دونه میاد پایین، 4 تا نوت میزنه سول سول فا فا می می ره ره. دست راست هم داره میگه سول دو سی لا. از سول میپره دو میاد پایین مثل دست چپ. پس با هم که بزنیم میشه سول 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 فا فا سی می می لا ره. خب دوباره دو میزان بعدی رو حالا میریم اینو که در آوردیم میریم سراغ دو میزان بعدی. دوباره دست راستم داره چی میزنه؟ عین همون حرکته، یه نوت اومده پایین تر. دست راستم داره میزنه سول، میخواد بزنه سول سی لا سول. این دفعه به جای سول دو سی لا یه نوت اومده پایین سول سی لا سول. دست چپم میخواد از فا 4 تا نوت بیاد پایین، پس دونه دونه میشه سول فا فا. دست راستم میپره رو سی سی، این میاد یه دونه نوت پایین تر رو می. بعد یه نوت دوتاشون میان پایین، دوباره یه نوت پایین تر. پس 4 تاش با هم دیگه میشه فا می ره. خب بریم سراغ دو میزان بعدی. این دفعه دست راستم میره بالا، دست چپم میاد پایین. دست راستم داره 4 تاشو با هم دیگه نگاه کنیم توی دو میزانمون. دست راستم داره میزنه فای زرد، سول زرد، لای زرد، سی زرد. دست چپم داره میگه می ره دو سی. پس این میره بالا، این میاد پایین. با هم دیگه بخوایم 4 تاشو بزنیم میشه به سی، به هم دیگه میرسن روی سی. بعد دوباره همین اتفاق میفته، دست راستم یه نوت میاد بالاتر میره روی سول، از سول شروع میکنه. دست چپم یه نوت میاد پایینتر، از ره شروع میکنه. از سول 4 تا این میره بالا، این یکی از ره 4 تا میاد پایین. خب به اینجا که رسیدیم ادامهش از سول میره بالا دونه دونه تا می. بعد از فا فا میره دو سی دو. دوباره پایه.
آخرش با یه دونه جفت سول و ر روی سیمای سفید تموم میشه. دست راستم که روی سول، چپم هم که روی ر بود همونجا میمونه. خب حالا یه دور کاملشو میزنم. دوتا درسی که توی این جلسه زدیم تمرینای خیلی خوبی هم برای دوتا چپ پشت سر هم که توی درس‌های بعدی ما خیلی ازشون استفاده میکنیم. پس خوبه که سر صبر از تمپوی پایین‌تر شروع کنین، اینا رو تمرین کنین و تا اونجایی که به دستتون فشار نمیاد و هنوز دوتا چپتون تمیز شنیده میشه، اون وقت میتونین سرعت درس‌ها رو بیشتر بکنین.